шунавандаҳои азиз, ҳоло гуфтори 28-ро аз силсилаи хониши бадеӣ аз рӯи романи Сотим Улуғзода «Восе» дар қироати Муҳаммадҷон Шодиев шунавед. баъд аз сукут Остонақул аз Мирзо Акрамбой пурсид: ин Восе худаш кист, аз куҷо? одами такҷоӣ, тақсир. бег андак сукут карда рӯмоли ба миёнбастаашро кушода арақи рӯй ва гарданашро пок кард. зиро хайма дар сояи дарахт истода бошад ҳам ҳаво ниҳоят гарм ва дам ки буд, ҳам вай ва ҳам ҳарифаш арақшор гашта буданд. як нафар ҷувозкаш будааст, аз деҳаи дараи Мухтор. бадбахтро ман мешинохтам. порсол вақте ки ман аз қабодиён ба Бухоро мерафтам, вай ҳам бо коре ба шаҳри Сабз сафарӣ будааст. ман вайро ба Саиси киро карда будам. ба шаҳри Сабз бо чӣ коре мерафт? бародараш дар он ҷо бо чӣ гуноҳе ба зиндон ғалтида будааст? лаънатӣ барои аз вай хабар гирифтан рафта истода будааст. Остонақул як лаҳза аз тасбиҳгардонӣ боз истода ба пойгаҳ чашм дӯхт. вай чизеро ба хотир меовард. он кадом вақт буд? баҳор буд. бале тақсир, порина дар охири баҳор. оё ин ҳамон кӯҳистони мӯкипӯше нест ки дар Қаршӣ با آن جسارت و گستاخی مرا از راه باز داشته از حبس برادرش شکایت کرده بود. به دل گذراند آستانقول. وی باز به میرزا اکرمبای روی آورد. به شما تا کجا رفت؟ تا خرشی تقصیر. در آنجا من وی را جواب داده بودم. در این وقت شما هم به خدمت جناب عالی از شهر سبز به قرشی تشریف فرموده بودید. این واسه خبردار شده شما را دیده از وجه برادر زندانیش عرض کردنی بود. اکنون آستانقول یقین کرد که این همان کوهستانی است. خیره خیره افت و اندام او را هم به یاد آورد. مردی تنومند با کتف و بازوی ریش سیاهی، چشم کلان برق نگاهی. و چطور جسورانه به میانه راه برآمد. چطور به نوکران مقاومت کرد که چند نفری آنها وی را بازداشته نتوانستند. با من دلیرانه بی تعظیم و تواضع گپ زده بود. انا کنون وی پیشوای شوریش، سری سرکش ها، یاغی و تاغی ها، دشمنی خفناک. چه جای تعجب. بیک یک دسته دزدان قاتلان میگوید، دروغ میگوید و میداند که دروغ گفتنش به من معلوم است. جاسوسانم به من واسه در سراسری دره ها جمعی فقرا و تمام عوام الناس را به شورش و اسیان خیزانده است گفته می نویسد. مین باشی با 50 سربازی مسلح اینقدر وقت از دنبال یک دسته دزدان قاتلان نمی گردد. واقعه کلانتر و خفناکتر از آن است که بیگ به قلم می دهد. اما آستانقول این اندیشه های خود را به حریفش اظهار نکرد. جواب میرزا اکرمبای به سوال بعدینه او چرا به تعقیب و بازداشت واسه سربازان خودت سرکرده دولت قراولبیگی را نبرآوردی، جواب بیگ به این سوال فکر آستانقول را درباره وسعت شورش تصدیق کردند. قلعه و شهر بلجوان را بی سرباز ماناندن در واقع بی خطر نبود تقصیر، گفت بیگ. گرد و اطراف از مردمی بلواگر، دوست، قاتل، راهزن خالی نیست. اندیشیدم که مبادا آنها خانه را خلوت یافته هجوم آورند و دست به قتل و غارت زنند. پیشخدمتان به خیمه کباب و نان آوردند. دقیقه چند در سر طعام به خاموشی گذشت. بعد
میرزا اکرمبای رشته بریده شده سخن را پیوند داده با لبخندی تمسخرآمیز نقل کرد که واسه از مینباشی گریخته دره به دره و دیه به دیه گشته به مردم می گفته است که تیاقهای دراز و محکم بگیرند و شبها به کوه سرسقاوه چشم دوزند. هرگاه که در تار آن کوه گلخند دیدند تیاقها را برداشته برآمده در آنجا حاضر شوند و آنها را به بالای بلجوان میبرد، بلجوان را میگیرد. وا عجبا، خندید بیگ. دغدغه این دوست این قاتل را بینید که میخواهد به تیاق قلعه بلجوان را زده گیرد. بیگ باز اظهار امیدواری کرده و به قوشبیگی باوری داد که خدا خواهد وی به زودی آتش فتنه و فساد را با دم شمشیر کلوخ مینباشی دلیر فرو خواهد نشاند. در این دم محرم قوشبیگی در آمده سخن بیگ را قطع کرد. از بلجوان چاپر آمده است، به جناب بیگ گپ دارم میگوید. به خیمه یک نفر ده باشی دونگی شاف بریدی سرخ چشمی چنگالود داخل شد. وی به میرزا اکرمبای شناس بود. یک هفته پیش بیگ وی را با 6 سرباز به مدد دسته کلوخ مینباشی فرستاده بود. جناب بیگ، ما دین شب در بالای چارباغ قطعی واسه جنگ خوردیم. در پایگاه ایستاده با جوسه کلانش پیش روشنایی را گرفته به عرض رسان ده باشی. شورشگران بسیار بودند، ما کم. مینباشی کشته شدند. مرا دولت قراول بیگی فرستادند. جناب بیگ را در نارک میابی گفتند. بیگ از گوینده چشم نکنده دستش را بی اختیارانه به دسترخوان مالیده پاک کرد. خوراک دیگر از گلی او نمی گذشت. در جای نشستش شق شده ماند. واسه چی؟ واسه؟ وی را دست گرفتید نیز کردید یا نه؟ باز به زبان آمده قریب فریاد کشید میراخوری حاکم. ما کم بودیم، دشمن بسیار. با زبانی گرفته تکرار کرد چاپر. از ما 10-15 کس معیب شد یا کشته شد. شب تاریک بود. چاپر به زمین نگاه کرد. ندانستن وی به بیگ و قوشبیگی آنچه را که دانستنشان لازم بود داناند. بیشک مینباشی نه فقط کشته بلکه دستش هم تارمار شده است. آمد به سرم از آنچه می ترسیدم، به دل گذراند بیگ. قوشبیگی به وی با یک نوع تبسمی زرخندمانند نگاه می کرد. این نگاه به بیگ اثری تیغی به گلو مانده شده را داشت. آستانه قول از قاصد پرسید. ترسیدید؟ گریختید؟ میدان با واسه ماند. ده باشی از ترس و شرم بدنش عرق سرد برآورد، زبانش لال گشت. همین قدر گفته توانست که آنها دشمن از ما 10 برابر زیاد بود. آستانه قول به وی با تسبیحش اشاره کرد که بیرو، دور شو. 10 باشی سراسیمه‌وار تعظیم کرده پشتناکی از خیمه برآمد. در خاموشی که بعد از برآمدن وی به میان آمد، میرزا اکرمبای خود را همچون محکومی قتل حس می کرد. چقچقی مهره های تسبیح آستانه قول به گوشش همچون کارت قیراق کنی جلاد می رسید. تقصیر، من این پیش آمدی شم را هرگز چشم نداشتم. نهایت باز به زبان آمده با آوازی شفقت طلبانه گفت وی. در نزد جناب عالی و شما روسیا شدم، مقصرم، مستحق عتابم. هر عقوبتی که در حق این غلام بخت برگشته روا بینند میپذیرم، اما اگر به کرمی بنده نوازی این دفعه هم از گناهم گذرند، سری دستارخانتان نشستم، به همین نان و نمکتان قسم از اینجا که برگشتم خودم بیزاد به بالای آن ملعون آب برآمده تا همهشان را از دم تیغ نگذرانم، سردارهاشان را دست بسته به درگاه شما نفرستانم، به قلعه بر نمی کردم. آستانه قول به سکوتی دور و درازی رفت. از حادثه روی داده قدرتی به دلش وارد شده باشد هم وی به این واقعه بیگ را چندان گناهکار نمی دانست.
فقط همین قدر دارد که بیگ چه اندازه سرکش، غیور و گستاخ بودن کوهستانی ها را هنوز به طوری باید و شاید نفهمیده است. شاید اکنون چشمش گشاده شده باشد و از این بعد تدبیرهای پخته و عاقلانه اندیشد. میراخور منتظر بود که قوشبگی چی میگوید، چی حکم میکند. معلوم می شود که در معرکه منباشی شما واسه ظفر یافت. پرسید آستانه قل. ظفر؟ گمان نمی کنم تقصیر. واسه این دفعه هم جنگ و گریز کرده جان به سلامت برده است و سلام. نه، میراخور شهید شدن منباشی الحق ظفر شورشگران است. اکنون آنها دلیرتر شدند. به واسه باز بلواگرانی بسیاری می پیوندند. در جنگ هر یک غلبه خورد هم غرور و دغدغه غالب را زیاد می کند و ای را به وسوسه می اندازد. اکنون واسه به این زودی در سرسقاوه گلخن وعدگیش را درگرانده قصدی هجوم به بلجوان کند هم عجب نیه. اما میلش مانید هجوم کند. هجوم کند؟ گشته پرسید بیگ. این یعنی چی تقصیر؟ آستانه قل از افتکار به خود قرار داد که مدعایش را با مثال نخستر فهمانده می تواند. وی چنین نقلی کرد. امیر مرحوم در سنه 1287 بعد از فتح شهر سبز و کتاب افراسیاب به طرف شیرآباد و حصار شادمان لشکر کشیدند. فقیر هم در رکاب عالی بودم. حصار به تصرف در آمده بود. اما در عقیب در اطراف بایسون و دیه نو فقراها شوریده از سربازان شکست خورده شیرآبادی و حصاری جمع به شورشگران پیوسته با نیت قتل و غارت یک زل به بایسون هجوم می‌کردند. جناب عالی به فقیر امر کردند که بیرو شورشگران را به سزا و یسا برساند. فقیر با 1000 نفر سرباز به آن جانب یورش کرده در قلعه بایسون اردو زده در صدد دستگیر و پریشان کردن شورشگران شدم. چندین بار به اطراف و اکناف برآمده اهالی قشلاق‌های شوریده را قتل عام و تاراج کردیم. لیکن شورش پس نشد. شورشگران دسته دسته در کمر کوه و دره‌ها تکاپو کرده هیچ دم به دست نمی دادند. فقیر دیدم که از تعقیب و دنبالگیری آنها سودی نیست، زیرا آنجاها برای شورشگران حکم خانه خودی را دارد. آنها به زوایا و خبایای خانهشان بلدند و ما نابلد. بنابراین به بایسون برگشته توقف کردم و یک پگاه لشکر را از قلعه برآورده به طرف حصار روان شدم. برای محافظت شهر فقط 30 نفر سرباز گذاشتم. میدانستم که شورشگران را جاسوس‌هایشان در حال از قضیه آگاه خواهند کرد. فقیر از شهر 2 فرسخ به راه حصار رفته در کوهسار باز ایستادم. در بایسون و دهات اطراف آن جاسوس‌ها مانده بودم. آنها شب به فقیر خبر آوردند که شورشگران در بامداد شهر را پخش کردند. فیلفور لشکر را به 3 دسته تقسیم کرده شبانه سری عقیب گشته در نیم فرسخی شهر در باغات و سایها به کمی نشستم. در بامداد ازدحام شورشگران پیدا شده در حقیقت شهر را به محاصره انداختند و در 2-3 جای رخنه کرده به آن در آمدند. آنگاه به دسته ها فرمان داده شده از 3 طرف به شهر حمله آوردند. راه های گریز شورشگران بسته شده بود و اگر گریزند هم دور گریخته نمی توانستند. در 1-2 ساعت 400-500 نفری آنها را در کوی کوچه های شهر کشته یا مجروح کرده شد. باقی مانده هایشان امان خواستند. با همین شورش و بلوا به یک بار خاتمه یافت. آستانه قل حکایتش را قطع کرده به حریف اندک فرصت داد که این حکایه را هضم نماید و بعد گفت: جایی که کار دشمن به تعقیب و زد و خوردهای روی سرانجام نمی یابد، باید حیله و تدبیر را به کار برد. خب گپ همین میراخور.
آمین الله اکبر. خوشبگی به علامت تمام شدن مشوره دست بروی کشید. از رفت کار فقیر را خبردار کرده استید. اگر لازم شود فقیر یگان سرکرده را با یک دسته سرباز به مد شما میفرستانم. بیگ برآمده با شتاب به طرف بلجوان سواری نمود. از پس وی همراهانش برآ افتادند. دختر و پسری سوغاتی و اسبی سیاه تروق ماندند. محرم باشی ریشکلام به خیمه در آمده از آستانه قل پرسید: درویش تارتقی بیگ چی میفرموده باشند؟ خودت میدانی، جواب داد حاکم. معنی خودت میدانی این بود که تارتقها را احتیاط کرده به قرارگاه حاکم برسان. قرارگاه تابستانی خود را وی در قراتاق شاداب خوش هوا ساخته بود. آن روز را خلق کوهستان بلجوان روزی غزات نامید. بعدها مردم سالیانی دراز وقت را از همان روز شمار گرفته سنه واقعه های حیاتشان را معین خواهند کرد. صبح صادق دمیده بود. در دورادور کوهی 40 دختران، کوهی قلعه مانند قصر نما، کنگوردار، برج و باردار همچون تواره بلند و سیاه یک پاره کلان افق را پناه می کند. آفتاب هنوز از پشت آن تواره طبیعی روحی سوزان خود را ننموده، فقط دامن خاوری فلک را اندکی رنگین کرده است. چهره آسمان خیره، قهرآلود، کوههای دور اطراف به نظر مثل سایه های کم کدام حیوان های بزرگ پیکره می نمایند. سایه هایی که بر روی قلزمی رخشان افق افتاده باشند. قبط تلهای به هم چسبیده گله زیچ فیلان، اشتران، گاوان خوابیده را می ماندند که اینک همین زمان با طلوع آفتاب به پا خیسته همه را پخش و پامال کرده به سوی آبخوره و چراگاه های خود حرکت می نمایند. سکوت سحرگاهی گویا آمیخته کم چگونه قهر و ستیزی است و در این سکوت غوغای یک نواخت نهر و شرشره های کوهستان همچون صدای شور و غضب به گوش می رسید. این پگاه در هوای تیرگون پرستوها گنجشک‌های سحرخیز هم گویا با شتاب و جدل عمل می کردند. چخچه آنها یک نوع خطرآمیز به گوش می رسید. در تار سرسقاوه تراشه های گلخن شبانه هنوز می سوزند. دیگر گلخن های خورد خورده که تمام شب فروزان بودند نیز در بر و دامن های کو گرد و پیش دیه و در بغلی دره زیر دیه هنوز دود می کنند. توده های شورشگران از فراز و نشه به در سرازیر می شوند. آنها از قفای سرکرده سوار خود با شتاب و جدل پیش می روند. سرکرده ساله سرخ بر سر، چکمنی سفید در تن، شمشیر در میان پیشا پیش دسته سواران اسب میراند. از سواران قبطر یک دسته خرد پیاده های با تفنگ های پیلتگی مسلح شده و از پسی آنها پیاده های دیگر بیش از 1000 نفر دیقان و چوپان ها، تیاق و شاخی ها و سیاه کمان های بابایی در دست راه می پیماید. پیره و آبره ها، سنگاب ها، کتل ها پوری آدم. در سنگلاخ ها تقر سوم اسبان به هوا می پیچد. بلجوان دور است، اما این مردمان، این لشکری غضب جوشی صف نایاراسته و بی لباس و نشان های نظامی مسافه نمی شمارد. وی تیار است از پسی سرکرده خود تا کوه قاف رود. واسی برای نیم دوره خم استا سفری دشت یاوان چارباغ روان شد. در این طرف ده و دهکده های بسیاری هستند. خلق آنها را به شورش خیزاندن لازم. واقعا هم در سراسری را به واسطه شورشگران نو و نو همراه می شدند. در قشلاقی اگر یک تا مردان سالم نبرایند و از شورش کنار جویی کنند، دیگر هم قشلاقهاشان آنها را با زوری برآورده پیش انداز کرده می بردند. آواز سرود شورشگران از کوه و کتل عکسی صدا یافته به دره ها غلغله می انداختند. واسی غزاست امروز، جان مبتلاست امروز، غوغای روز محشر بر فقراست امروز.
آنها در دهی استاسفری که در بلندی بر هوای واقع شده باغ و میوه‌زار و تاکزارهای خوش ثمر داشت ایستاده 1-2 ساعت دم گرفتند. واسه با سید علی و ناظم در سایه توتی کلانی سری چشمه نشسته بودند. بناگاه 4 دیهاتی یک مرد پا برهنه را پیش انداز کرده به نزد وی آوردند. واسه اینا سنگلی را آوردیم. در کمری کوه یافته قپیدیمش. مردک حقیقتاً یزنه واسه سنگلی بود. دیروز بیگاهی از ده کمالی به سرسقاوه به نزد واسه خواهرش فاطمه آمده شکایت کرده بود که شوهرش از خانه غایب شد. یزنه میترسید که آدمان تو او را با زوری به غزا میبرند. نامرد گریخت، پنهان شد، مرا در پیش مردم شرمنده کرد. زنان شوهای ما به غزا میروند، شوی تو کجاست؟ احتمال خودی تو او را پنهان کرده باشی. گفته به من طعنه زده ایستادند، تو فرمای او را کافته یابند. واسه به دیقانان فرموده بود که سنگلی را اگر در یگان جا دیده مانند به نزدش بیارند. حاضر شورشگران به واسه و سنگلی نظری کنجکاوی دوخته بودند. میخواستند ببینند که سرکردهشان میرشان با یزنه خود چی معامله میکرده باشد. واسه به وی نفرت آمیز نگاه کرده پرسید: ترسیدی؟ ها، ترسیدم. با روی نتنی ستیزه آمیز گفت سنگلی: چرا نترسم که سری تو هوای میری گرفته است. خونی فقیران به تو ارزان شده است. آخر تو غذا گفته خلقان را به مردن برده ایستاده ای. حاکم و امیر لشکر دارند، توپ و تفنگ دارند، تو چی داری؟ تیاق؟ لشکرت کو؟ لشکرت همین بیچاره های سرلوچ و پایلوچند. از دست اینها چی می آید؟ به خدا که تو سری اینها را هم سری خودت را هم برباد می دی. واسه آفتابه سفالین را که در آن ریزا برایش آب چشمه آورده بود در دستش نگاه می داشت. بعدی شنیدن سخنان فتنه انگیز یزنش آفتابه را به زمین گذاشت. در پیشانش 2 چینی غفص جسته برآمد. من به تو جواب می گویم، شنو. گفت او با آوازی بلندتر تا که دیگران هم شنوند. گپهای خام زدی سنگلی، بفهمیت نشان دادی. من میگویم اول این که مقصدی من میر شدن نیست. فقیران مرا میری غزات، میری جنگ خواستند. اگر خدا خواهد و ما بالجوان را بگیریم، میری زرد را از افغانستان فریاد میکنیم که بیاید، در قلعه خودش شیند، خلقان را سرداری کرده منقید را از دیار بیراند. او از خلق خودمان بود، میری عادل خدا ترس بود. اما اگر خلقان میر زد را نخواهند، کسی خودشان خواستگی را میر میکنند. دیگر این که سنگلی تو گفتی از دست این فقیران تیاق به دست چی می آید؟ من میگویم اگر خلق تیاقدار در غزا ناترس باشند، پردیل باشند، تیاق هم کاری توپ و تفنگ را میکند. جنگ مزاری دادرک را نشنیدی؟ مینباشی را کی زد؟ سربازان تفنگدار شاف و شمشیردار را کی لغت کرد، کشت، گریزاند؟ همین تیاقداران، همین فقیرانی سرلوچ و پایلوچ لغت کردند، کشتند، گریزاندند، اسلحه و اسبای آنها را غنیمت گرفتند. انشاءالله منقید شکست میخورد. از او یک خودی ما تاجیکان بیزار نی، فقیرانی لقای، مرقه، قنقرات هم بیزارند. بیگبنی که توغی کولابی به پیش ما آمد، وعده داد که قطعی شما من هم بالجوان را لغت میکنم، به شما یاری میدیم. من میگویم منقید به مثال دزد است. دزد اصلش ترسو میشود. او تا وقت شیردل است که صاحب خانه بیخبر باشد. صاحب خانه خبردار که شد، تیاق را برداشته برآمده ناترسانه به سر دزد که تاخت، فریاد زده همسایه ها را که بیدار کرد. دزد تاب نمی آورد، می گریزد یا دستگیر می شود. همین طور نه؟ گفته واسی به همه مراجعت کرد. آوازها بلند شدند. همین طور، راست میگویی واسی. من میگویم برادر جان. با همان آوازی بلند خطابش را دوام داد واسی. منقید دزدی متهمی غارتگری خونخوار که هست، نامرد است، بی ناموس است. با مردانی بناموس روبرو که شد تاب نمی آورد، رسوا می شود، شکست می خورد.
شورشگران با غلاغله هیجان آمیز و خطاب و نداهای پرغوغا سخن سرگردشان را قوت دادند. شکست میخورد، حق گفتی، در زبانت صدقه، از دل ما گپ زدی واسی، هرچی گفتی از زبان ما گفتی. با واسی خیزر نظر کردگی، میانش را حضرت سلطان بستگی، قطعی خواجه ایوب انصار، سید امیر افغانی، حضرت خواجه بلجوانی ولی بستگی. واسی بدلش خندید. وی بیاد نداشت که بار مزارهای این ولی ها را زیارت کرده یا نظر و نیاز برده باشد. مزارهای 3 ولی اولی در نزدیکی خاولینگ می باشند. براستی ارواح این اولیاها اگر از واسی قهری نباشند، به بستن میان وی هم هیچ وجهی و اساسی نداشتند. وی آب دسته را برداشته قریب همه آبی آن را نوشید و با فشی درازی سلش ریش و بروت خود را پاک کرده باز به یزنه درمانده ملزمش روی آورد. تو سنگلی به بالای انا این خرسنگ برا. ناگهان امر کرد وی. براو با آوازی بلند به این خلق بگو من نامردم، بی ناموسم. شما به جنگ ظالمان بروید، من نمی روم. من غیت همه بود و نابودم را به خراج و زکات حرامش ببرد، خودم را غلام، زن و دخترانم را کنیز کند یا که همشان را از گشنگی بکشد. میلش، من دم نمیزنم، چون که آرون ناموس ندارم. آرون ناموسم همیتم را که از پدر و بابایم به میراث گرفته بودم به منقید ارزان فروختم. انا همین را تو حاضر به این فقیران میگویی، بعد من تو را رخصت میدم، میروی پی زندگی سگانه خودت میشوی. از ازدحامی به ذوق آمده خنده های قاقا و آوازها بلند شدند که خطاباً به سنگلی میگفتند بخیز، بگو، برو به بالای خرسنگ، رود سیاه، یک تد را بکش، کرته زنانه بپوش، صدقه آن تاقی و سله شوی، به سرت رومال ببند لعنتی. شستی سنگلی شکسته بود و در یک حالتی ترحم‌انگیز با سری خم ایستاده از زمین چشم نمیکند. از روی گردنی مثل چرمی کهنه فرسوده و پرچینش عرق میشارید. در همین وقت از جانب دشت یاوان سوار نمایان شد که اسب دوانده می آمد. این قاسم بود، از دسته آدینه نام سرکرده شورشگرانی دهی بچککان که آن دسته را واسه برای دیدبانی راه ها پیشتر فرستاده بود. وی خبر آورد که راه بی خطر است. دیدبانها تا آبی تیره و دهی خاصماهی رفته در هیچ جا از سربازان نشانی ندیدند. آدینه او را با این خبر به نزد واسه فرستاده، خودش با دستش در بالای دهی چارباغ راه ها را دیدبانی کرده ایستاده است. گفت قاسم. واسه دادرش را باز به نزد آدینه روانه کرد. وی اسب مانده شدهش را عوض کرده باز با تاخت 4 نعل روان شد. بعد واسه هم سوار شد. شورشگران باز برا افتادند. سنگلی را دیدند که تیاقی را یافته به پشت کرده، از عقب‌تر پیاده ها همچون سگ چوپان از پشتی رمه با سری خم آهسته آهسته آمده ایستاده است. آفتاب به قیام آمده، هوا گرم، خاک و ریگ راه و سنگ ها تفسان. پیرهه های باریک آدم زیادی را نمی گنجاند. سلسله متحرک مردم تا به 2 چقرم کشال شده است. توده پیاده و سواره در بغل دره، در تگ شاخها، در بلندی و پستی ها روانند. کوفتی راه تاثیر می کند. صورت حرکت تا رفت سستر می شود. توده های مردم را اگر از کنار نگرید، حلقه های زنجیری کنده کنده را به خاطر می آورند که هر حلقه در جای افتاده است. بالا می خزند، پایین می خمند، کج و راست می روند. شورشگران باز در 2 منزل ایستاده دم گرفتند. نهایت سواران و یک قسم پیاده های بقوت‌تر وقتی خفتند به چارباغ رسیده قرار گرفتند. عقب ماندگان دیرتر می رسیدند. تا سحر از راه پایی آدم کنده نمی شد. یک قسمی آدمان عموماً رسیده نآمدند، در راه ماندند. در چارباغ واسی را آدینه پیشواز گرفت. وی غیر از دیدبانی راه بلجوان خاولینگ باز با اختیار خود وظیفه آذوقه غنداری را هم به عهده گرفته برای شورشگران از اهالی چارباغ و قشلاق‌های نزدیکی آن اساساً به حساب دولتمندان و عملداران فراری یک مقدار آذوقه و یم و خاشاک نیز جمع کرده مانده بود.
شورشگرانی مانده شده باغ و راغ و کوی کوچه های این دهه کلان را پر کرده خواب رفتند. استراحت آنها را دیدبان و پاسبان های در چندین جای گذاشته شده بانی می کردند. شما گفتاری 28 رو از روی رمانی سوتیم الاغزاده واسه در قرائت محمد جان شودیف شنیدید.